قدر منم خیلی دوختیم دو طرفش رو. بله. و پایینش رو هم نیز دوختیم و دو قطع کرده آن رو هم خیلی میمونیم. پس از اون برای تیکش رو بریدن برای جوان اون دخترک‌های یاشتر 5 سانتی متر میمونیم. اینجا به اینجا 6.5 6 بسیار وقت میشد که اگر پیشی بر کلانتر باشد 7 سانتی متر میمونیم میبریم. من از اینجا تا اینجا 6.5 موندم، از اینجا تا اینجا 7 همینو نیم کلوله میبرم ازی. من این رو هم بردم. من خیلی میشد دیدید نیم کلوله هم خیلی بریدم. پس از اون که بریدیم اون رو دو تقسیم کرده من خیلی بین با بین مونده. من خیلی این طرف پیشک من این طرفش پشتک میخوابونیم و اون 7 سانتی متر که نمیرسید در همینجا چین میکنیم. یک مو 7 نیو 6 میمونیم. برای اون که یه قدی کرتر باید از پشتک فرقیت کند برای که پیش بر میبردارد و این رو هم خیلی نیم کلوله کرده تو اینجا میبریم. پشتک رو نیز هم تو 1 سانتی متر مونده منم خیلی نیم کلوله کرده تو همینجا میبریم. بعد دو قطار جینجک میدوانیم. یک قطار من خیلی بین این قطار و این قطار دو قطار میدواندگی باید 1 سانتی متر فرقیت داشته باشد از هر دو طرف و وقتی بریدن بینش رو فراموش نکنید رسیج بینش رو یوبید از پیشکم از پشتکم. انا دو قطار جینجک دواندیم من بینید من خیلی فرقیت بینشون باید باشد. پشتک و پیشک رو هم خیلی دواندم من. اکنون از همین طرف دو رشته این طرف رو گرفته یک جویا اون رو کشته جینجک میکنیم. کمی دیگهش رو از این طرف پیشک رو هم نیز هم خیلی این قسم طرفی کرته رو من با سوزن رشته دستی کار کرده اون رو به همین میچسبونم. انا کاکتکا هم تیار شد. کرته رو چسباندیم قد رو چسباندیم منم خیلی دوختیم اویرلوک زدیم. این از پشتی درد رفتگی این یک درد اول دوختم که برای مستحکم شد بعد از پشت با یک دیگه با بالای خود دوختم اویرلوک زده. اکنون اون رو با دستی خیلی میده میده کرده با استرک و با این دوخته این رو با بالا میچسبونم. تیار شوی کرتچه دوختم از دایرم این رو دوختم اینجا دوختگی. پس از اون من خیلی مونده دیدید اینجا کشود کو و طرفش هم خیلی کشود وقتی که اوسینه اسم میکنیم که کت کره اون طرف کشودش میمونه این طرف توغری میکنیم و تایکش رو میبریم. کتفش تیارش باید 10 بیاد منم خیلی نه یک جویا کده منم خیلی نیم کلوله کشیده منم خیلی تو اینجا 28 گرد و بگیرد کشتگیتون چین میکنید که 28 باید بیاید و از میری کرته قطعی من مبین اوسینه با مبین قد چسبوندیم بعد دو قطار جینجک دواندم منم خیلی زبور کرده توری کرده بین با بین این بینش قطعی من خیلی جینجک ها رو رست میکنم. جینجک ها باید بلوی همون خیلی نبیاید. من کرته ما هم بود شد. من آستیناش بینید با قد نمیخیزد قدش قد